سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم همگی خوب و سلامت باشید و منتظر و مشتاق. بله، ما جلسه قبل تا 10مین رج رو با هم بافتیم و به خوبی پیش رفتیم و امروز قراره چند رج دیگه با هم ببافیم. ضمن این که باید به خودم یادآوری کنم که امروز حتما ادامه بحث جلسه قبل در مورد نقشه متقارن و به خصوص نقشه 1/2 متقارن رو بدم و توضیح بدم بابت تشبیه نقشه که الان در دست داریم و تا چه حد این نقشه متقارن هست و اصلا چه فایده‌ای داره نقشه متقارن داشتن و نقشه 1/2 چطور کشیده میشه و چطور بافته میشه. اینها رو قراره که من در بخش‌هایی از ویدیو براتون توضیح بدم. لطفاً تا پایان با من همراه بشید. ضمن این که با هم میبافیم بعضی نکات رو که مجبورم در حین بافت پیش میاد توضیح بدم و شما ممکنه که از دست بدید. حتما تا آخر با هم باشیم، خیلی بهتره. ممنونم که توجه میکنید. دوستانی که با من همراه هستید، ما جلسه قبل تا شماره 10 رو یعنی رج 10 رو بافتیم و امروز میخوایم شروع کنیم با رج 11. به جز در قسمت حاشیه که با رج قبل تفاوت داره، بقیه قسمت ها مثل رج قبله. شروع میکنیم با شماره 1 و رنگ نخ سبز کمرنگ. شماره 2 و 3 سبز پررنگ. شماره 4 نخ قرمز. 5 و 6 سبز پررنگ. 7 سبز کمرنگ. 'از امروز تصمیم گرفتم حاشیه ها رو ابتدا ببافم، شما هم با من همراه بشید، بعد بریم قسمت های وسطش رو. خیالمون از بابت حاشیه راحت بشه. دوباره 65 رنگ سبز کمرنگ. دو تا سبز پررنگ، بعدش 66 و 67. یه دونه قرمز، 68. دو تا سبز، 69 و 70. و 71 آخری سبز کمرنگ. حاشیه‌هامون تموم شد.
قسمت وسط رنگ قهوه‌ای داشتیم. درست همون عددها رو میبافیم. 35 36 و 37 10 20 30 35 35 36 و 37. الان کارمون باز راحت شد. درست از این قسمت تا این قسمت و این قسمت تا این قسمت رو قرمز زمینه میکنیم دیگه، میبافیم همه با هم دیگه. شما در خونه هاتون، منم اینجا الان میبافم و پود ضخیم و ظریف رو میزنم، دفم رو میزنم و قیچیم رو انجام میدم، پیشکشی اونم انجام میدم. بالاخره میرسیم به بعداً رج 12. میرم که ببافم. جلوی رج 11 روی نقشتون یه علامت تیکی بزنید که نشون بده اونم بافتید. رج 12 دوباره حاشیه سبز کمرنگ اولین شماره، یه دونه سبز پررنگ، سه تا قرمز، یک سبز پررنگ شماره 6 و یک سبز کمرنگ شماره 7. این حاشیه‌مون بافته شد. میریم که حاشیه اون طرف رو بزنیم. شماره 65 سبز کمرنگ، یه دونه سبز پررنگ، سه تا قرمز، سه تا قرمزمون شماره های 67 68 و 69 قرمز میشن. هفتاد سبز پررنگ، هفتاد و یک سبز کمرنگ. در قسمت وسط هم همون قهوه‌ای رو داریم و همون سه شماره‌ای که گفته بودیم، 35 36 و 37. یادتون باشه که الان رج 12 هستیم و بر اساس رج شمارمون تو این
2 سانتمون دیگه داره تموم میشه، خط 2 سانتمون، و باید تمام تنظیماتتون رو انجام بدید که 12 تا 13 رج رو تو این 2 سانت جا بدین. ضمن این که دارید کار میکنید میبافید، این کنترل رو حتما روی ظرافت و ضخامت نخاتون داشته باشید. من دوباره میرم این قسمت های قرمز رو میبافم و برمیگردم. میریم که رج 13 رو ببافیم. من بر اساس اون خط کشی که کردم، بر اساس اون کدبندی که افقی روی چله های دارم انجام دادم، الان 2 سانت تقریبا شده. یک رج دیگه بزنم بشه 13 تا، دیگه کاملا این 2 سانت رو پر کرده. رج 13 شماره 1. حتما جلوی اون رجی که بافته شد رو علامت بذارید تا اشتباه نشه. سبز پررنگ 2 و 3. الان دیگه مطمئناً گل‌های حاشیه ترتیبشون شما یادتون میمونه که چجوره. یعنی الان وقتی که رج قبل ما 3 تا قرمز داشتیم، الان دیگه قشنگ حفظ شدین. شماره 4 یه دونه قرمز داریم. دو تا سبز پررنگ 5 و 6. و هفتمی سبز کمرنگ. میریم اون طرف. 65 سبز کمرنگ. دو تا سبز پررنگ. 66 و 67. یه دونه قرمز 68. دوباره سبز پررنگ 69 و 70. و در نهایت 71 سبز کمرنگ. دیگه حاشیه‌هامون بافته شد. باز هم به نقشه دقت کنید. شما در وسط قهوه‌ایمون از شماره 35 شروع میشه و 36 و 37. میریم که قسمت‌های قرمز وسطش رو ببافیم. اما یه صحبتی من میخواستم تا یادم نرفت بهتون بگم. در رابطه با قرینه سازی من بهتون جلسه قبل گفتم که نقشه هایی که تقارن دارن، متقارن هستن، دقیقاً از وسط دو طرف یه جور هستن، ولی
نقشه ما رو نگاه کنید. ما از این قسمت سبز کم رنگ تا این قسمت سبز تقارن کاملا حفظه. یعنی شما این قسمت رو نگاه کنید، ما 71 داریم، یکی 36 خط وسطشه تا بالا که شما این نقشه رو برید دقیقاً دو طرف این نقشه عین هم هستند، بجز حاشیه‌ها در رنگامیزی متفاوت هستند و همچنین این حاشیه پایین و بالا، یعنی کل حاشیه‌ها متفاوت هستند در رنگامیزی. از این قسمت وسط که رسیدین شما کاملا این قرینگی رو حفظ میکنید، عین آینه هستن. در مورد 1/4 بعداً توضیح میدم. در مورد نقشه هایی که متقارن هست و 1/2 هست، نصف نقشه رو از وسط میکشن به یک طرف و طرف بعد رو خود فرد متناسب با نقشه میچینه. اون دیگه یه مهارتی میخواد که حتما باید کسب بشه در طول زمان که بتونه آینه‌ای کارش رو انجام بده. من فکر میکنم برای امروز دیگه این 3 ردیف رو ما ببافیم کافی باشه تا یواش یواش دستمون تند بشه و با هم بتونیم بیشتر ببافیم. آرومتر پیش میریم ولی کماکان پیگیر هستیم. دوستان عزیزی که در زمینه چله‌کشی هنوز به اون توانایی نرسیدن و مشکل دارن، لطفاً برگردن و اون قسمت از کانال رو که چله‌کشی یک طرفه شروعشه اون رو نگاه کنن و اتفاقا الان ما چله‌کشی یک طرفه انجام دادیم. اونو خوب برن ببینن، چند بار تمریناتش رو انجام بدن و بعد بیان بر اساس کارمون چله‌کشی رو انجام بدن و شروع کنن با ما. و امیدوارم که همه پیگیر باشید و مصمم در راه یادگیری. شب و روزتون خوش و ایام بکام.